Basic Farsi Dari expressions. Salam, salam. Subh bakhair, subh bakhair. Shab bakhair, shab bakhair. Khuda hafiz, khuda hafiz. خدا حافظ. خواهش میکنم، خواهش میکنم. ببخشین، ببخشین، ببخشین. لطفاً، لطفاً. پدر، پدر. مادر، مادر. برادر، برادر. خواهر، خواهر. دوست، دوست. دیروز، دیروز. امروز، امروز. فردا، فردا. هفته، هفته. ما، ما. نان، نان. چای، چای. آب، آب. میوه، میوه. گوشت، گوشت. چپ، چپ. راست، راست. جلو، جلو. عقب، عقب. اینجا، اینجا. خوشحال، خوشحال. ناراحت، ناراحت. خسته، خسته. گرسنه، گرسنه. تشنه، تشنه. رفتن، رفتن. آمادن، آمادن. دیدن، دیدن. گفتن، گفتن. خوردن، خوردن. بله، بله. نه، نه. شاید، شاید. خوب، خوب. بد، بد. خانه، خانه. بازار، بازار. مسجد، مسجد. قیمت، قیمت. پول، پول.
فروشگاه فروشگاه چانه زدن چانه زدن ارزان ارزان مشکل مشکل آسان آسان خیلی خیلی بزرگ بزرگ کوچک کوچک سفید سفید سیاه سیاه زرد زرد سرخ سرخ سبز سبز ناراحت ناراحت عصبانی عصبانی خسته خسته کلید کلید موتر موتر دسکاول دسکاول قلم قلم کتاب کتاب چرا چرا کی کی چند چند کجا کجا چی چی دهان دهان چشم چشم پا پا دست دست سر سر خوب خوب زیبا زیبا مهربان مهربان هوشمند هوشمند قوی قوی شجاع شجاع سالم سالم شاد شاد صادق صادق زشت زشت تنبل تنبل ضعیف ضعیف خطرناک خطرناک دروغگو دروغگو عصبانی عصبانی بزرگ بزرگ کوچک کوچک کم
کم زیاد زیاد سنگین سنگین سبک سبک